نیت روزه. روزه از عبادات هست و باید برای انجام فرمان خداوند به جا آورده شود، نه برای اهداف دیگری مثل رژیم غذایی، خودنمایی و غیره. لازم نیست نیت روزه را به زبان بگوییم، بلکه همینقدر که برای انجام دستور خداوند از اذان صبح تا مغرب کاری باطل کننده انجام ندهیم کافی است. وقت نیت روزه مستحبی از اول شب است تا موقعی که به اندازه نیت کردن به مغرب مانده باشد. یعنی اگر از اول شب قصد داشته باشیم که فردا از اذان صبح تا مغرب روزه باشیم صحیح است. بنابراین اگر تا پیش از مغرب کاری که روزه را باطل می کند انجام نداده باشیم و نیت روزه مستحبی کنیم صحیح است. اما این مطلب در روزه واجب فقط تا ظهر امکان پذیر است و اگر تا آن لحظه به خاطر عذری مثل مسافرت یا فراموشی تصمیم به روزه نداشتیم و کاری که روزه را باطل کند انجام نداده باشیم می توانیم نیت روزه کنیم. اگر روزه قضا یا روزه واجب دیگری بر عهده داشته باشیم نمی توانیم روزه مستحبی بگیریم و اگر فراموش کردیم و قبل از ظهر یادمان آمد می توانیم نیت خود را به روزه واجب برگردانیم، ولی اگر بعد از ظهر یادمان آمد روزه باطل است. اگر روزی را که شک داریم آخر شعبان است یا اول ماه رمضان به نیت روزه قضا و مانند آن روزه بگیریم و در بین روز بفهمیم که ماه رمضان است باید نیت روزه رمضان کنیم و اگر بعداً معلوم شود ماه رمضان بوده از آن حساب می شود. همچنین کسی که قضای روزه ماه رمضان بدهکار است نمی تواند نذر کند و روزه نذری به جا آورد. مناسب است در همین جا به احکام روزه شخص مسافر نیز اشاره کنیم. مسافری که هنگام اذان ظهر خارج از حد ترخص باشد، یعنی دیوارهای آخر شهر را نبیند و صدای اذان عادی آنجا را هم نشنود، روزش صحیح نیست. بنابراین اگر هر یک از شرایط 8 گانه‌ای که در ابتدای درس 53 ذکر شد وجود نداشته باشد، در اصطلاح شرعی به سفر نرفته ایم و روزه صحیح است. اگر قبل از اذان ظهر به وطن خود بازگردیم یا به جایی برسیم که قصد داریم حداقل 10 روز بمانیم، روزه صحیح است، به شرط آنکه در سفر کاری که روزه را باطل می کند انجام نداده باشیم. کسی که روزه است و پیش از ظهر به مسافرت می رود، نباید قبل از گذشتن از حد ترخص کاری که روزه را باطل می کند انجام دهد. در صورتی که بعد از اذان ظهر به سفر برویم روزه صحیح است، حتی اگر نماز ظهر را در سفر به جا آوریم.